ده خاور بنده سرور کوم چاتن تسلیم میکم. در حالی که میدانم که از حال و آینده ایتان نگران استید، برایتان اطمینان میدهم که به عنوان رئیس جمهورتان تمرکز من بر این است تا از گسترش بیشتر بی‌ثباتی، خشونت و آرگی مردمم جلوگیری کنم. اولین گریزش است. گریز بعدیش هم شما بعد از انتخابات میبینید. رئیس جمهور پیشین افغانستان را ترک کرد و کشور و ملت را در توی رکالت قرار داد. خداوند امرایش محاسبه میکنه و مردم افغانستان هم قضاوت خود خواد کرده. تمام مردم باید، دنیا باید بفهمه که قوای قهرمان دفاعی و امنیتی ما در میدان جنگ شکست نخورده. یک اردوی شکست خورده، یک نظام شکست خورده نیست که به ننواد و به عذر بره. صلح را ما از دل و جان، از نگاه تفکر و از نگاه تعهد خود عملی می کنیم. اشرف غنی احمدزی، رئیس جمهوری 72 ساله افغانستان، از قوم های پشتون قبیله احمدزی در سال 1328 در ولایت لوگر در یک خانواده ثروتمند به دنیا آمد. پدرش شاپسند نام داشت و بنابر برخی از گزارش ها در جوانی کارمند یک شرکت حمل و نقل در کابل بود. او در دهه 1980 کار حمل و نقل را در پاکستان ادامه داد. مادرش کوکبه ملقب به زیاگل، دختر احمد علی لودین است. وی تحصیلات ابتدایی و متوسطه خود را در کابل گذراند و برای تحصیلات دانشگاهی به لبنان رفت و در دانشگاه آمریکایی بیروت در رشته علوم سیاسی ادامه تحصیل داد و در همانجا با رولاغنی همسر آیندهش آشنا شد و با این دختر لبنانی مسیحی ازدواج کرد. وی در سال 1977 برای تدریس در رشته مردم شناسی به افغانستان بازگشت، اما پس از قبولی در یک بورسیه تحصیلی برای ادامه تحصیل به دانشگاه کلمبیا در نیویورک رفت، ولی یک سال بعد در پی به قدرت رسیدن حزب دموکراتیک خلق در افغانستان بسیاری از اعضای خانواده او به زندان افتادند. غنی در امریکا ماندگار شد و مدارک دکترای خود را در رشته انسان شناسی فرهنگی از دانشگاه کلمبیا به دست آورد. غنی و رولا دو فرزند با نامهای مریم و طارق دارند که در امریکا به دنیا آمدند. بالاخره او در سال 2011 در انتخابات ریاست جمهوری شرکت کرد و با کسب 3% آرا پس از حامد کرزی، عبدالله و رمضان بشردوست در رتبه 4 قرار گرفت. اشرف غنی در دور دوم ریاست جمهوری حامد کرزی مسئول برنامه انتقال مسئولیت های امنیتی از نیروهای خارجی به نیروهای داخلی شد. او سپس باری دیگر در انتخابات ریاست جمهوری 1393 شرکت کرد و در دور اول انتخابات سال 1393 با کسب 37.6% آرا در رتبه دوم قرار گرفت و با عبدالله در دور دوم این انتخابات بر رقابت پرداخت، اما بر اساس نتایج اولیه در دور دوم نتوانست 56.44% آرای مردم را به خود اختصاص دهد. با این حال اعتراض عبدالله به نتیجه انتخابات باعث شد که همه آرای اخذ شده مورد بازشماری مجدد قرار گیرد. شمارش مجدد آرا از تقلب و تخلف گسترده در انتخابات پرده برداشت و یک بنبست بزرگ سیاسی را به وجود آورد که سرانجام حکومت وحدت ملی شکل گرفت. آقای غنی از روز رسیدنش به قدرت خودش را سرقمندان اعلی خطاب کرد و قدرت نظامی را نیز در دست گرفت. بر اساس توافقنامه در دور دوم ریاست جمهوری تقسیم قدرت مساویانه صورت گرفت، اما ظاهرا این کار عملی نشد و باعث ناراحتی آقای عبدالله شد. اما این کار آقای عبدالله نتیجه نداد و بالاخره ریاست شورای عالی مصالحه را در دست گرفت که این کار آقای غنی خشم شمار زیادی را برانگیخت. اما اگر از حقیقت نگذریم، در این مدت که او رئیس جمهور افغانستان بود کارهای زیادی را در بخش اقتصادی و زیربنا انجام داد. بندها اعمار شد، سرک ها ساخته شد و پروژه های زیاد اقتصادی و زیربنایی نیز به کار آغاز کرد. اما منتقدان او همواره در تلاش تخریب او بودند و با تمام توان در برابر این خدمات او استادگی کردند و کارهایش را نمایشی خطاب کردند. او در آخرین روزهای حکومتش کشور را ترک کرد و
با فضل محمود فضلی و حمدالله محب اول به تاجیکستان رفت و زمانی که به هواپیمای حاملشان در تاجیکستان اجازه نشست داده نشد به عمان رفت. اما او چرا از کشور فرار کرد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز، خواهران و برادران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زمو گران هیواد افغانستان پر موک ده تپل شوی جگره لکبله ده بی ثباتی لجدی خطر سره مخ ده. زده طول افغانستان پا وضعیت خبریم. ده امنیتی او دفاعی زواکونو او ملکی شهیدانو کورنی تا تسلیت وایم او تپیانو تا یا آجل روختیا خورم. زموک حدث داده چه دغ وضعیت لعمله بیزایش شوی و هوادوالو تا لازم رسیدگی وکو. در افغانستان در امنیتی او دفاعی زواکونو در میلان او زلوارتی ها درانوائی کوم. چه در خپل ولس او وطن در دفاع پلاره که پا قوی هود و داریدل. لخپل ولس نه هم مننه کوم چه در خپل امنیتی او دفاعی زواکونو ترچنگ پا کلکه ولار دی. پا اوسانی وضعیت که در امنیتی او دفاعی قواهو بیا انسجام زموږ لومړی توپ دی او په دې هکله جدي اقدامات تر لاس لاندې دي. در حالی که می دانم که از حال و آینده ایتان نگران استید، برای تان اطمینان می دهم که به عنوان رئیس جمهورتان تمرکز من بر این است تا از گسترش بیشتر بی‌ثباتی، خشونت و آوارگی مردمم جلوگیری کنم. به عنوان یک رسالت تاریخی تلاش میکنم تا نگذارم جنگ تحمیل شده بر مردم افغانستان بیشتر از این باعث کشتار مردم بیگناه، از دست رفتن دست آوردهای 20 ساله شما، تخریب تأسیسات عامه و بی‌ثباتی دوامدار شود. به همین دلیل مشورت های گسترده را در داخل دولت با بزرگان و رهبران سیاسی، نمایندگان اقشار مختلف مردم افغانستان و همکاران بین المللی من آغاز کردم. مشوره ها در این رابطه به سرعت جریان دارد و نتایج آن به زودی با شما هموطنان عزیزم شریک خواهد شد. ماتل ده افغانان آبادی سرلوالی اول نلی سر از سیالی گوخ دیده او پا هم دیلاره بخبل حلوزلو تا دوام برکوم. یشستن افغانستان، جوانده دیوی افغانستان، زنده باد افغانستان. فرار اشرف غنی از کابل با انتقاد سخت کاربران شبکه های اجتماعی روبرو شد و تعدادی هم به او خائن ملی خطاب کردند. اما شماره از کاربران در رابطه با فرار او اینگونه نظریات دادند. بعد از فرار او از افغانستان، کشور در یک درهمشکستگی فرو رفت. آقای عبدالله و حامد کرزی، دو دوست دیرینه او، چند ساعت بعد از فرار او در میان مردم ظاهر شد و خطاب به مردم گفت که تا آخر در میان مردمش باقی خواهد ماند. گرچه در کابینه اعلام شده از سوی امارت اسلامی در افغانستان جای برای حامد کرزی و عبدالله در نظر گرفته نشده است، اما پرسش اساسی اینجاست که آقای عبدالله و کرزی در افغانستان به دنبال چه هستند؟ با آنکه از شکل گیری حکومت طالبان در کابل بیش از 2 ماه می گذرد، اما هنوز هم مردم نسبت به این گروه بی‌باور هستند. دیده شود حکومت آینده افغانستان با چی روی کرده آغاز به کار خواهد کرد.